أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم السلام علیکم. ما هستم از ولاد نواز از وایس آف نیوز. تمام شما امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین و تشکر از قومایی که همیشه قد از مو ساعت دادک تا که مو در مریضا رسیدگی کنی و از مریضا ویدیو گرفته بلده شما پوست کنی تا که شما داد از مریضا برسین و دوستان روی دروی شما میگردین قد از مو یک مریض دیگه است که در بولان بستر است و پارسال یکی از بچه شکسته در کانکولا در حادثه جان خزیسته دیگه. دو دختر داره برای فعلا و خودش سرپرست از اونها است. هیچ کس نیست که دخترانش سنبال کنه و خودش هم بسیار مریض است. شما روی دروی کامرا میگردین دیگه. ما از قوم التجا منم کسایی که کمک میتونه نمبر ما بلیز ویدیو میدم شما لطفا رابطه کنین تا که ما قد از مریض همکاری کده بتونیم و اینا کستا خوب شونه. پس در سر دختران خوب باید سرپرستی زنار کنه. بسیار طبیعت خراب است دیگه. قوما لطفا کمک کنین تا که در زنا رسیدگی شونه.